تا دختر انتخاب کنه کدومشون بهتر. آره، کشور کامبوج چسبیده به تایلند روستایی وجود داره به نام کرانگ. این روستا یه سنت عجیب غریب و چندشی داره. دختر که توی این روستا به سن ازدواجش میرسه، پدر بدبختش باید بره وسط جنگل یک کلبه درست کنه، یک کلبه کوچیک، ما بهش میگیم چپر، درست کنه که یه چپر معمولی نیست، این چپر عشقه. دختر باید اون تو بمونه، پسرهای مجرد روستا دونه دونه تک به تک شبهای عاشقانه‌ای با این داشته باشن تا دختر انتخاب کنه کدومشون بهتر. آره، تازه اونی که انتخاب شده هیچ راه فراری نداره. بدبخت